أعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سلسله دروس و مجالس را در خدمت شما عزیزان درباره حادثه عاشورا و پس منظرشی که چرا حادثه عاشورا رونما شد وقتا فوقتا در من مجالس های خو بنده حقیر پیش کردم، چون که در مجالس ها معمولا افراد های شرکت مونه که هم لیکا پاڑا هسته، هم متوسط طبقه هسته از لحاظ ایژوکیشن و مختلف افرادها هسته، نمیتونه آدم تحلیل های دقیق را هم بیان کنه یا متر مسائل علمی را نمیتونه بیان کنه. لذا متر خبر هستم که ما چینل دارم و شما گزارش مونم که چینل از مرا حتما سابسکرایب کنین تا ما بتونی مطالب علمی را در اونجی در خدمت شما عزیزان ما بیان کنیم. یکی از سوال هایی که بسیار مهم است و ما همیشه هم در منی مجالس ها میشنوی یا منی سیاسی حالات بعض اوقات این نعره را یا سلوگان میزنه که ما اهل کوفنی هستیم، یا مثلا مارش کویتا کوفی جور شده و هر کس از این جمله یک نوع استفاده مونه و مو در صف امام حسین خود قرار میدن و دیگاره مو شما کوفی هستین. لذا ما میخواهیم امروز این را مو توضیح کنیم که واقعا اهل کوفه چرا که امام حسین علیه السلام که بیعت کردن و هزار نامه را یا خط را رایی کردن که مو بیعت منی و مسلم ابن عقیل علیه السلام هم که آمدن بس او را تنها هشتک. لذا این مسئله بسیار مهم است که مو شما باید طرفش توجه بدی. سوالیه که چرا مردم کوفه بیعت خود که امام حسین علیه السلام شکستن و عهد وفا نکردن. در موضوعی که ما اردوم اینجی بحث را یادداشت کردم کامپیوتر خو، موضوع بی‌وفایی و بیعت شکنی مردم کوفه از دعوت امام حسین و یاری نکردن از او در برابر یزید عوامل متعددی داره، یعنی فیکتورز بسیار زیاد است، ریزنز بسیار زیاد است. فضای او زمان را شما باید دقیق باید خبر باشی. خود از این مربوط میشه به تاریخچه یا تاریخ کربلا. خودی دمنی کوفه اولا نکته ایه که دمنی کوفه ایترنی است که وهابیا مور الزام تیراومنه که خود شیعه امام حسین دعوت دادن و زیاری نکردن. ایترنی است. مومنی امزی کوفه مسلم ابن اوسجه ولی انسان ها را، حبیب ابن مظاهر ولی انسان ها را میگنی که در تاریکی شب خود در قافله عشق میرسندن و در قافله امام حسین میرسندن و روز کربلا در سرزمین کربلا و روز عاشورا شهید میشن. لذا دمنی کوفه افرادهای و قبیله های مختلفی زندگی میکردن، حتی یهودیا زندگی میکردن، حتی او افرادهای هم زندگی میکردن از اهل سنت بودن. یعنی امام حسین خلفا را قبول داشتن، 4 خلفا را. اینها هم میخواستن که از یزید بیزار شده بودن و میخواستن که امام حسین علیه السلام را کوی کنه از او بعد باز هرچند که ایدئولوژیش مخالف بودن، لیکن از خود یک اهداف و اغراض شخصی اینا داشتن که امام حسین را دعوت دادن. لذا من از نامه ها و من از خطوطی که برای امام حسین کردن فقط شیعه رای نکردن بلکه مختلف قبایل ها رای کردن. ما دو فکتوری مهم را میخوایم بیان کنم علاوه از که فضای واقع نظام قبیله‌ای و قومی و مذهبی که در او زمان بود حاکم بود او را ما فعلا دیگه وقت دیگه انشالله ریش بیس منی. لیکن دو فکتوری مهم که در او زمان مردم که امام حسین ساعت ندادن، اهل کوفه ساعت ندادن و دعوت هم ندادن امام حسین علیه السلام را. یک شی ای بود که حب دنیا و طمع لالچ. شما تو که نزانی من اینا امام حسین علیه السلام را که دعوت دادن در واقع دین نداشتن. اینها امو در لقلقه زبانی خو دین را قبول کرده بودن، فقط در سر زبان اینها امام حسین را قبول داشتن، لیکن اینها از اون لبد طمع و حب دنیا بسیار در شدت در منی وجودی از اینا جای گرفته بودک و اینها میخواستن که امام حسین علیه السلام را دعوت بدن با در سایه حکومت ابا عبدالله علیه السلام دمزو اهداف دنیوی خو بیرسن، دمزو اهداف حب دنیای خود کس تکمیل کنه و دمزو مقصد
دنیوی خو بیرسه. لذا انگیزه از اینا و اصلا ریزن از اینا که نامی خواستن امام حسین علیه السلام را دعوت کنه ای بود که دا اهداف خو بیرسه. دیدی بعضی اگو کسی که حمایت مونه، بعضی اگو کسی که کچی روابط برقرار مونه، یا چی از لحاظ دوستی بیگر، چی در میدان سیاسی بیگر، چی در میدان اجتماعی بیگر، در هر فیلدی که تو کنی بعضی از افرادهای تر هست که از خاطر اهداف شخصی خو مایا دمنی صحنه مایا یا دمنی اجتماع مایا یا در میدان سیاست مایا او فقط امو اهداف شخصی خو مد نظر داره. معنی در پاکستان هم سیاسی پارتی اگر تو کنی، چی پیپلز پارتی باشه، چی نواز شریف باشه، چی خودی تحریک انصاف باشه، چی در دوران اگر تو کنی دیکتر شیباکی استبلیشمنت بوده، اینها تمامیش تمزو اهداف شخصی خو و جیبهای خود پر کردن و پاکستان تباه و برباد کرد از لحاظ اقتصادی و معیشتی. امام حسین علیه السلام می‌فرماید که مردم دنیا پرست است و دین از سر زبان از ناقص زیاد نیه، همین قصد فقط لقلقه زبانی است و دین را تامونجی میخواه که زندگی از نبیچرخه، یعنی از راه دین میخواه اینا در امزو اهداف دنیوی خوب بیرسه. لیکن وقتی که اینا مورد آزمایش قرار میگیره، مورد امتحان قرار میگیره، دیندارا بسیار کسته کم ممنه فیلتر مشه، یعنی قلبیل مشه. بسیاری از افراد ها ممنی مارشی خوام تو خونی زنی من در مختلف کرایسیس ها، در مختلف بحران ها، در مختلف آزمایش ها اینا ایتر افراد ها رو مینگرنی. لذا از دعوت خو اینها عقب نشینی کردن و امام حسین علیه السلام را تنها هشتگ. در حقیقت از زنی من دنیا طلبی از رای حرام اینا کسته کمایی مکدن، از رای حرام کسته اینها زندگی خور کسته تیر مکدن، هدیه ها و گفته های نامشروع و غذاهای حرام دلهای از نار سخت کرده بود. ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم. دیگه هدایت برای اینا کسته نبودن، اینا از هدایت محروم شده بودن. اینا امام حسین علیه السلام که دعوت کردن پس پوشی در حقیقت گفتم امی مسئله دنیا بود که از بعد آهسته آهسته که میگنیدن که دزی اهداف خو نمیرسن، باز امام حسین علیه السلام را اینها تنها ایلدن. امام حسین علیه السلام امی که کوفیا شیر یاری نکدک و باید شکنی کدک در روز عاشورا خطاب به سپاه کوفه منوانا را مورد مذمت قرار میدم، میگه که شما حرف حق را و سخن حق را که ما درو میگم شما گوش نمیدین، دعوت از مرا شما قبول نمونین کسته و الا چی را میگه که شما از خاطر ازی سرپیچی بونین یا سخن حق را گوش نمیدین، شما حق دارین به خاطر ازی که تحفه ها و هدیه های نامشروع و حرام کسته شما را گمراه کرده و شکم های شما از حرام پور است و در دل های شما مهر لگیده. قرآن میگه ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم. منی زیارت اربعین هم میخوانی که وقتی که از حادثه عاشورا گزارشی میده که درباره حادثه عاشورا موگه شما برای کشتن امام حسین یک جای شدین، همدیس شدین و شما در حقیقت امو برای دنیای خو و برای از اینکه امو مفادات شخصی خو شما برسین و که چیزی بسیار بی ارزش است او را شما در مقابل دنیا که والآخرت خیر و ابقا هست او را شما دست دادین و برای بسیار معمولی چیز معامله کردین و خرید فروخت کسته کردین. شما از روی تکبر و هوا پرستی شما غوطه‌ور شدین و واقعا رفتین اهل بیت را دادین، پیامبر را دادین و پیروی کردین از اهل دشمن یعنی و از نفاق کسته. این یک لذا اولنا بنیادی و اساسی چیزی که در حادثه عاشورا متوغمونی که حتی به اورال که نه فقط اهل کوفه بلکه خود حادثه عاشورا پس پوشی یک امی حب دنیا بود که عقوق پذیر شد و حادثه عاشورا و نواسه رسول خدا را و فرزند رسول خدا را، فرزند علی مرتضی را و فاطمه زهرا سلام الله علیها را در او دردناک حالت در او صحرای خشک و گرمی مظلومانه به شهادت رسند و یار و یاوران شرکسته هم به شهادت رسند و اهل بیت را و اهل حرم را اسیر کسته کردند. این امو دنیا پرستی است. لذا شما باید توجه داشته باشید که امام زمان علیه السلام که ظهور مونه و افرادهایی که مخالف شی ساده میشه او یکی از افرادهایی است که دنیا پرست هستند. یعنی
اهداف شخصیش نمیله که باید که امام سعد بیده، بلکه بسیار قوی احتمال است که اینها در مقابل امام قرار بگیره، در مقابل امام وقت قرار بگیره که وقتی که مؤمن گرید حادثه عاشورا ایمی چیز مشاهده مشه و تاریخ ایره بیان منه. اهل کوفه هم که ساعت ندادن از خاطر امزی مسائل ها کسته ساعت ندادن. یک دویمه چیزی که بسیار مهم است او تهدید و تطمیع بود. یزک لبا که است دید خود عبیدالله ابن زیاد و یزید یا اطرافیایشی که اهل کوفه را توغ مکد که اینها دنیا پرست است. خب کلان سربراهان را و قوم و قبیله که سردارشی بود و دیریشی بود هرچی که بود اونها را تطمیع کرد، یعنی اونها را پیسه میداد. خب وقتی که نظامی سرداری یا نظامی وزیری یا نظامی امزی قبیله‌ای اگر باشه بس میتر میشه که اگر سربرای قبیله پیسه خورد یا ترس خورد دیگه او تمام افرادهایی که زیر دست است اونها هم نمایه. معنی دمنی مارشیزم که طایفه پرستی است یا سرداری نظام بوده یا د خودی بلوچستان که سرداری نظام است، د سند وزیری نظام است، د پنجاب میتر است. خب میگنی سالها سال امین نواز شریف مایه، سالها سال می زرداری مایه، سالها سال می افرادها مایه که ملک را از بین برده و خود از نام مردم شی در بدر خاک بسر آو نداره، نان نداره، د علاقه ترک توغ منی اونجی مردم از خوشسالی، از گشنگی، از گرسنگی در از بین مورد تلف میشه. لیکن چون که سرداری نظام است، قبیله نظام است، بس او دیگه تعیینش هم اون از خود که گو اقدار فکر شینم نه گو یعنی از خود که گو فکر ندارن، شخصی فکر ندارن، آزاد نیستن. بس اونا هم زیری نظراتی از اونا هم یا کارلبه که اونا رفته که نه هم مور او زمانه میتر بودک. عبیدالله ابن زیاد بسیاری از بزرگان اهل کوفه را تطمیع کدک، یعنی پیسه دادک، رشوت دادک و اونها پورا قبیله خو رو کدک که امام حسین علیه السلام ساعت ندادک. یا باز اونها بسیار تهدید کرد که مو تور مکشی، مو تور یعنی ترمونی، مو تور مورد ظلم قرار میدید، زندان یا جیل یا قید که استمونی. و اونها هم گفتم که نظام سرمایه‌داری بوده و باید خورا نقص کسته کدک. لذا مو که تو من دمنی تاریخ عاشورا واقعا و امروز هم در دنیا هم میترسته، دمنی پاکستان هم میترسته، منی کویت هم میترسته. اگر سربرای سرچنده یا یک طایفه کلان اگر او تصمیم گرفته یا او تطمیع شد یا او تهدید شد، چی در علاقه بروری بگر چی در لمداروچ بگر، بس او دمنی انگام انتخابات دیگه بس او مشکلات ایجاد مونه و میگن که یک غلط فرد سربرای قوم جور میشه، یک انسانی که نه د غمی فکری قوم است، نه د فکری معاشره است، نه د فکری آینده قوم است، او مایه رهبری قوم را د دست خو میگیره، لیدری قوم را د دست خو میگیره و قوم نابود میشنه که او زمان هم میگن در کوفه میتر بود. دو اهم فکتور باید طرفش توجه بدین از من، یکی که دنیا پرستی، یکی که هدیه و تطمیع یعنی اونها لالچ دادو پیش کرده، پیسه پیش کرده اونها را در این زمان که است کلان پوستار پیش مونه و از اون لبام ترس و تهدید یک میلین که به این ماینده انترمونی تو را قوم تو رز بین مبری. لذا اینا امام حسین علیه السلام را که است تنها هشتک و امام حسین دو حالت دردناک به شهادت رسید. پروردگار عالم مو شمور توفیق بده که مو این دو چیز را از ما بین خوگم کنی، هم از لحاظ فردی هم از حیث اجتماعی تا بتنی مو کدی اهل بیت باشی، کدی امام وقت که ظهور کد، کد از بزرگوار مو همراه باشی و سپاهیای از بزرگوار باشی و امرای حق باشی که او دنیای مو صحیح مشنه انشالله. پروردگار مو توفیق بده یک بار دیگه که مو صحیح پیام عاشورا را بفهمی، تاریخ عاشورا را بفهمی تاکه بيتني ماشي خورا د صحیح سمت ببري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.